قدیر در پیشه. زود آقا زنگ محرم نزنید، کمک به دشمنان امیرالمومنین نکنید. قدیر در پیشه، امیرالمومنین نازش زیاده و کسی لیاقت نداره برای امیرالمومنین کار کنه، خرج کنه، نفس بزنه وقتی فاطمه زهرا پشت در برای اون نفس زد. اما خودش یه عبارتی گفته، من هر شب اینو میگم. اولا فرمود غذایی که روز قدیر میدید غذایی باشه که خودتون میخورید. عدس پلو و نون پنیر ندید روز عید قدیر. یه دونه غذا بدید که تو عروسی میدید. عروسی بچه‌تون چی میدید؟ اونو بدید. یه دونه که میتونی بدید، یه دونه بدید. به کمیت توجه نکنید، به کیفیت توجه کنید. بذار تو خونه اون فقیرم بگه امشب چه خبره که بعد از 2 سال ما گوشت حسابی خوردیم، بگن روز قدیر. دومی عبارتی فرمود که من فطر مؤمنا، روز قدیر هم قضا دادن به غیر روزدارا ثواب داره، هم افطاری دادن به روزدارا. امیرالمومنین از او حکیمتر نیست. برای کاری اینجوری ریخت و پاش کرده، یعنی این کار اثر داره. عالم سر سفره امیرالمومنینه، ولی اخلاقش این بود، قضا میداد از اموال خودش، فقرا رو که دعوت میکرد، مردم رو دعوت میکرد، سینی‌های 5-6 نفره غذا میدادن، بعد میرفت کنار اون 5-6 تایی که فقیر بودن، میفهمد جا دارید منم بیام. این آقای مولاست. این میزان از ریخت و پاش ثواب معلومه که امیرالمومنین حکیم کاشانی که نیست جو زده بشه. این